لطفی لطیف. لطفی لطیف، شاعری سرخریش. میگویند ظهیری فاریابی از مداحان قزل ارسلان بود. ریشی ظهیر بغایت سرخ و رنگین بوده است. روز قزل ارسلان او را گفت درباره ریش خود چیزی به بزله بگوی که خاتمه آن مضمون طلب داشته باشد. ظهیر فی الفور بگفت واییز بر فراز منبر گفت که چو پیدا شود سرای نهفت. ریش‌های سیاه روز امید باشد اندر پناه ریشی سفید. ریش‌های سفید را ز گناه بخشدی زید بر ریش‌های سفید. مردکی سرخ ریش حاضر بود، دست بر ریش زد چو این بشنید. گفت ما خود در این شمار نییم، در دو گیتی به هیچ کار نییم. نبود آن سرخ ریش مظلوم است که ز انعام شاه محروم است. دوستان همراه، بخش لطفی لطیف رو شنیدید. همیشه خوشحال و خوشگوی و خوش‌طبع باشید.